چطورید؟ خیلی خوش اومدید به این ویدیو. هیرادم و امروز اومدیم بریم جی تی آنلاین به همراه مومو. همونطور که میبینید مومو رو بریم توی جی تی آنلاین. بعد از مدت ها بالاخره اومدیم جی تی آنلاین. خلاصه همونطور که میبینید زشتره. منظورم اینه خوشگل‌تره و اصلا مومو که مومو هیچی نیست. همونطور که میبینید زشته. و توی جی تی آنلاین الان در حال حاضر هیچی نداریم. با اون کاراکتر چون می‌ذاریم ببرمون 4 پول 250,000 ولی باز پول لازم کاراکتر بیشتر. ماشینم مال ما نیست، دزدیدیمش و الان مال خودمون کردیمش و توی جی تی آنلاین هیچی نداریم. پس برای شروع اولیه به نظرم باید یه خونه داشته باشیم. میگم که همین یه دونه رو داریم. این آر پی جی رو خود جی تی آنلاین داره. سوق واسمون تا چند دقیقه پیش نبود، الان اومد. نخریدمش. خب برای اینکه یه خونه داشته باشیم میریم توی اینترنت. یه لحظه الان درستش تو باسن ولش میشور. خب میریم توی اینترنت قسمت مالیات سرویس میایم پایین. نه چرا رفتم توی بورس؟ توی این قسمت واسه بونگا آنلاین. خب خونه رایگانه. حاجی این هم این خونه رایگانه همون گاراژه. پشمام خونه رو بگیر بریم رایگانه حاجی. ایول بمازن به یه لحظه گاراژه هم اگه گیرم بیاد. یه لحظه بیا بالا ببینم. وای اینجا علامت فیلی دیدم و ایناش. گاراژ رایگان میخرمش، با کله میخرمش. به اینم خریدیم و بعد الان اینم داریم. ایول خب اول میریم توی خونمون. ماشین کجاست؟ اول تو مپ خونه اینا ششایی نزدیک هم اصلا آدم. به یالا اکه خواستم بهش بزنم دیه بگیریم. یه دیه همون نشد. خب بالاخره رسیدیم بروکس و رسیدیم دم در پنت ها پهن خونمون و آره بریم ماشین رو پارک کنیم تو پارکینگ زیباش. پارک کردن هم مالی پارک کردن هم اونایی اصلا درجه 1. خب ماشین بزرگی طولش نمیشه درست. خب بریم در خانه زیبای ما. برو در مصنوعی زیبایی. به پاساژ هم داره، چیز رستوران هم داره. اینا چیزن لکن درست میشه، مشکلی نیست. چرا دور هیچ ولش کن. عالی آجی ولش کن. به عجب خونه، عجب عالی. حالا ما خونه رو داریم. وقتی ما یه خونه داریم نباید این ماشین درجه 1 همتراز خونه داشته باشیم. خونمون پنت هاوس دیگه. پنت هاوس منظورمه. از آپارتمان خارج میشیم و میریم سراغ ماشین. این واو این ماشین لعنتی رو میفرستیم بره با یه بشکن. نه با یه بشکن سه‌آمیز رفت. خب ما یه ماشین نیاز داریم و برای خرید اون ماشین هم باید بریم به سایت عزیز ترافل اند ترانسپورت. خب میریم بگردیم ببینیم چه ماشین زیبایی گیرمون میاد. خیلی خوشگل ولی حیف نداریم. بی ام و آی 8 عجیبه. بی ام و آی 8 توی جی تی ای جالب. خب بریم بگردیم ببینیم ماشین 14 این رایگانه. درد عمش میکنه. باشه همه چیزا گرونه. Shut up fuck up. Thank you.
این 500,000 تومان ماجی چیز فیری خوب اگه داشته باشید ممنون میشم. نداری چی؟ دودر فیری نداری؟ این فیری هست نه؟ به به شما به عشق در نگاه اول اعتقاد دارید؟ من دارم. قرمز همین رو سفارش بدید. من اینجا بیرش. به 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 قرمز ست کردم با ایشون. خب میگه اومده توی گاراژم. بریم ببینیم چه خبره توی گاراژم. در سوخت من خب سفارش منطقیه. نوشته بود پیام فرستاده بود رسیده توی خونم ولی الان نیستش. داری منم به رنگبار میبندی. هنوز نرسید دوستان نگران نباشید. بریم یه گشتی بزنیم تا اونم برسه. به به چه شهر زیبایی. به کی بود؟ به به رسید آجی رسید. قشنگ حال کرد. حالا من مرتی که پوفیوز. خب بابا به بابا بنازم تو جی تی آن تو جی تی آنلاین پاره میشی تا بخوای این ماشین رو. اینجا فریه. به ولی ناگفته نماند که 1,000,000 پول تو اونجا صاحب کاخ میشی. 1,000,000 پول تو اینجا همون پی خونه. خب برای این کار باید بریم یه لباس درست حسابی دست کنیم. بریم بله دیگه باید رانندگیمون رو درست کنیم. از شل دست بازی بیشیم بیرون. ناموسن قشنگ ردش کردم. خوب جمعش کردم. خب دست راست نزدیک بود. بر پدر و مادرت. به چه لبه پاکه. خب بریم لباس فروشی. اشتباه شد. اوکی. خب بد نیست. چیه حاجی این میاد همین رو برداره. وات تیپمون گانگستری باشه یا بچه پولداری که تظاهر میکنه به پولداری و پولدار نیست. این قسمت یه تیپ انتخاب میکنیم. قسمت بعدی شما بگید. دامن به درد نمیخوره. اما چی جا بله امریکن لاول. یه لحظه خب خورده گرونه. لباس درست حسابی نداری؟ آجی پایین همین رو بگیریم.
بد نیست این جز گزینه‌مون سدی هست. همون رو بریم بگیریم. تباریکلا به. خب این از لباس. برو بریم سراغ مو. ای بابا بارون شد شانسمون. خب نداره مو رو قرمز کنیم همسط ماشین چه؟ یا قرآن مجید این میخواد کرم بریزه. فرار خود کرم بریزه جرمون نداره بریم. بله با کلی وقتی رسیدیم زن سلمونی. خب سلام عزیز. لطفا موهامو کاستوم کن. بشین. چرا قد طول میکشه؟ با این باگه چیه؟ بشین دیگه. چیکار داری میکنی؟ آقا جان اینجا بابا این چه وضعشه؟ هیچ کاری نمیتونه بکنه. باگ خورده شدید. اصلا میدونی چیه؟ بالاخره بعد 30 ساعت تلاش اومد نشست. ممنونم از جی تی آنلاین بابت اینکه یه مومای واقعی ازش داریم میسونیم. درم سوخت. What؟ مدل موی بد نیست. سرمونه بزنیم. این فشن بود خیلی سرش. همین انتاب کن بریم. What's your scent? I'm in love with it. رنگشو نمیشه عوض کرد؟ چرا میشه؟ قرمز همین رو بزن بریم شرم. ممنونم از آرایشگر عزیز. تبدیل لولو به مومو.